بسم الله الرحمن الرحیم. برنامه نوتپد را باز منیم. زمانی که برنامه نوتپد باز شد خب امروز 0019 درس 19 شما از MS ویندوز 10 شما می باشد و این درس را که شما می خوانید در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر می خوانید و کسی که شما را تدریس میکنه به اسم امان الله بلخی. شماره تلفن هم که 0799 74 0319 می باشد و اگر سر از ما در فیسبوک هم زدین، در فیسبوک هم به اسم امان الله بلخی می باشد. و درس ما شما هنوز در سیتینگز هسته. سعی کنین که ما آمدیم در کجا؟ در سیتینگز. در سیتینگ 1 2 3 4 5 اپلیت ما شما چیکار کردیم؟ این 5 دانه اپلیت ها را خواندیم و حالا درس خود را از تایم اند لنگویج شروع منیم. در نخست دیت اند تایم داریم. دیت اند تایم سعی کنید که 6:50 PM مانده، یعنی روز دوشنبه می 31 2021 گفته که set time automatically. خب گفته اینمی اگر set time automatically آن باشه چیکار میشه؟ اینمی ساعت شما را اتوماتیک چیکار منه؟ به وقت زمو هر کشوری که باشه به وقت زمو کشور چیکار منه؟ عیار منه. set time zone automatically. time zone سعی کنین اگر ما ایرم آن گفتم یعنی در تایم زون دیگر شما حق ازیر ندارین. یعنی سعی کنین از ما کس US and کانادا است، یعنی دیگه شما حق ازیر ندارین که شما چیکار کنین؟ اینجا کلیک کنین برین تایم زون را تغییر بدین. من رو گفتم آف، من این رو پیدا کردم گفتم که نه این کانادا نباشه، مثلا نظام قسمت هر کدام کشور دیگر که ما خواستم اونمو کشور دیگر را چیکار منم؟ برای خود انتخاب منم. خب یک کشوری که ما شما آشنایت رو داشته باشیم یا اینا اسلام آباد کراچی باشه سعی کنین که انمی ست شد. change date and time سعی کنین change date and time یعنی شما میتونین که چیکار کنین؟ date and time خورا انظامی قسمت تغییر بدین. بگین نه جنوری نیست می است. ما گفتم نه پس همی جنوری باشه. بگو یک نیست بگو 2 است، مثلا 2021 نیست بگو که مثلا 2022 است تایمش، مثلا دیگه نه AM نیست بگو PM است. ایش مربوطی خود شما میشه. دیگه فرمت خو امی فرست دی امی روزهای اول شارت دیت مثلا چه قسم نشان بده لانگ دیت و دیگه با change a date and time format. تو میتونی که این زمینجا چیکار کنی؟ فرمت رو بگیری. first day of the week یعنی روزهای اولی از هفته چه است؟ سنده. از ما شما سنده نیست، از او کشورهای خارجی کس است چه است؟ سنده است، اما از ما شما ساتردی است. short date اول گفته که یک مربوط شما میشه دیگه. long date شم اول مثلا دی و مانت و مینیت و دی و یاره گفته دیگه، مثلا هاور و مینیت و مثلا چی، این مربوط خود شما میشه. خب related setting گفته که additional time date and مثلا time. خب اینا کسته مربوط date and time میشه. add clock difficult time zone. خب region and language یعنی ساحه و چی؟ لنگویج یعنی زبان. سعی کنین که current or region امی زبان را که شما حالا انتخاب کنین کسته یونایتد استیتس است، میتونین که شما نظام قسمت مثلا یک کدام زبانهای دیگر انتخاب کنین و این قسمت هم اد لنگویج میتونین که شما کدام لنگویج دیگر هم اضافه کنین. مثلا کدام مثلا میتونین که دری اضافه کنین
و دیگه اینا را چیکار کنین دیگه بهتر است که ما همین دری را اضافه کنیم. سعی کنیم که دری اضافه شد. حالا اگر ما و شما یعنی می قسمت کلیک کنیم سعی کنیم که دری هم این قسمت است. اگر حالا ما و شما خواستیم که دری نباشه بالا سر از این کلیک کو بگو ریموف یعنی دری هیچ نباشه. speech language سعی کنین گفته choose the language you speak with your device. گفته که زبان را انتخاب کنین که شما همراه کامپیوتر خود صحبت میکنین. ما گفتم که انگلیش یونایتد استیت باشه. خب recognize اینی رو سعی کنین ایرا چک بمانین. سعی کنین که میکروز را موبایل صحبت منه و مارک موبایل. ما گفتم نه اینمی باشه. یک بار اسپیدش است که چقدر سرعت داشته باشه. حالا ما گفتم که خوب است امی کمتر سرعت داشته باشه. یک بار ما You have selected Microsoft Zero Mobile as the default voice. You have selected Microsoft Zero Mobile as the default voice. این اگر انتخاب کنم سعی کنین. You have selected Microsoft Mark Mobile as the default voice. یکیش مرد صحبت منه و یکیش هم زن. ما گفتم نه همین صدای ذکر خوبتر است و گفتم You have selected Microsoft Zero Mobile as the default voice. میکروفون get started. سعی کنین که ما و شما میکروفون خود را چیکار میکنیم تست میکنیم. اینمی قسمت رو ما گفته بودم که کورتانا میگه. گفتم کورتانا make not hear you و نخواد تو رو بشنوه. ایرم بگو next. و اینجا سعی کنین که Peter talks to your microphone is now set up. یعنی set up شد. این حال میکروفون ما و شما آماده شده. مثلا اسپیچ مثلا در کجا مثلا چی صحبت منی. و اینم بود از اسپیچ که ما خواندیم و دیگر ازی آف اکسیس را هم ما میخوانیم. نراتور گفته هرد. خب سعی کنین اگر این نراتور اگر فعال باشه سعی کنین Starting settings on narrator toggle switch. سعی کنین نراتور is a screen reader that reads all the elements on screen like text and button. سعی کنین هر جایی که تو بره چیکار منه این نراتور برای تو میخوانه. حالا بیا چیکار کن اینجا سفید استاپ. Selected. Refresh. Menu item. Menu key. Refresh. Menu item. Menu key. Context. Selected. Jamila CV. 9 of 12. Tooltip. Type. Selected. Samsia. 12 of 12. Tooltip. Type. Microsoft Excel worksheet. سعی کنین ما اگر Collapsed. Menu. Folder. ما اگر یک فولدر اینجا اضافه کنم Alt. F. Selection. Shift. F. Capital F. نشد New folder. Selected. New folder. اگر ما ایره چیکار کنم ایره بیایم از اینجا رو نیم کنم اگر یک فارسی نوشته کنم باز فارسی را خواندن نمیکنم. پس سعی کنید استارت نراتور اتوماتیکلی ایره ما گفتم که خاموش باشه. اگر ایره آن بمانم باز ایره گفتم دیگه باز امو کامپیوتر شما استارت نراتور اتوماتیکلی اگر استارت کنم ما این چیره نراتور را باز اوزمان اگه کامپیوتر خاموش شد و پس دوباره روشن شد باز اتوماتیکلی چیکار منه هر چیزی که آمد یعنی کامپیوتر بالا آمد او برد خوانده میره. وایس میکروفون اسپیچ اینجا هم اسپیچ هم سرعتش است این هم پیچ است. sound you hear اینا مقدر چیزهای مهم نیست. مگنیفایر گفته سعی کنین که مگنیفایر ما آن کنم. مگنیفایر کسته امی چی رو میگه امی ضربین. سعی کنین که شاید اکثر کسا مثلا چشمش مثلا ضعیف باشه و نتونه که چیکار کنه امیر خب به صورت کامل ببینه. ما گفتم که مثلا کسایی که نمیتونه ببینه پس ما اینجا گفتم که امی ما و شما میتونیم که ببینیم. مثلا اینورت کالر سعی کنین که شاید
چشمهای شما مثلا با این رنگ شاید عادت نداشته باشه، از ماست خود جانم عادت نداره، اما شاید چشمهای کدام نفری مثلا رفیق شما از فامیل شما یک نفرای باشه که مثلا چشمش چی باشه، ضعیف باشه و حساسیت همراه رنگ اصلی از خود داشته باشه با این رنگ. بیاین اینورت کالر بگوین و این رنگ باز چشمهای از ما رو اذیت نمونه. start magnifier automatically. خب گفتم tracking follow the keyboard force، گفته که follow the mouse cursor. سعی کنین اگر اینا را چی کنین باز اونا کس از کیبورد پیروی مونه. و ایم has mouse. ما گفتم که هیچ کدوم از اینا کسته چی آن نباشه، همه از اینا آف باشه. های اینا کسته چیکار مونه، یک میتونه برای شما یک رنگ رو بگیره. ما گفتم انمی رنگ رو بگیره، اما انمی رنگ باشه. حالا شما چیکار کنین ایره انمی قسمت یا ایر اپلای کنین، یا من گفتم که انمی این رنگ هم انمی رنگ باشه، ایر یک بار اپلای. سعی کنین ایر یک نام بدی به نام میتونی که وال پیپر به نام وال پیپر ایرم بگو اپلای. اینجا بیا چی شد، خیر بگو سیف. زمانی سیف گفتی سعی کنین که امی صفحه شما سیاه شده و یک رنگ را به خود گرفته، اون رنگ را که تو انتخاب کردید و شما میتونید که از اینجا رنگ ها انتخاب کنین. و ما گفتم که نه امی هیچ چیز نباشه، امی نند باشه، یه رو گفتم اپلای. خب کلوز کپشن هم اونقدر به درد شما نمیخوره. کیبورد هم مثلا سعی کنین که آن اسکرین کیبورد. ما شما چرا میان در رن نوشته میکنیم که او اس کی به معنای چی؟ آن اسکرین کیبورد است. امی او اس کی ما حالا سعی کنین ما انتر کلیک منم او اس کی یعنی آن اسکرین کیبورد باز شد. هیچ نیاز نیست به یک ما ایرا انتر کلیک کنم، این زمین قسمت میگم که آن. سعی کنیم که اسکرین کیبورد ما باز شد. استیکس کی هممو کی های است که پرس وان کی at the time for keyboard shortcut. گفته که چیکار کنین یک دونه کی رنج انتخاب کنین و او شارتکت برای شما میکشه. و قدر چیزهای مهم نیست. ماوس پوینتر سایز، سعی کنین که سایز های ای هر دو کسته دیفولت است و ما گفتم که ماوس این قسم باشه و بک‌گراندش سیاه و ماوس این قسم باشه و بک‌گراندش این قسم باشه و نه گفتم همین دیفولت باشه. سعی کنین ماوس چقدر کلان شده. ما گفتم نه همین هر دو دیفولت است، پس ما همون دیفولت میخوایم. ماوس مثلا چیکار شود از اینجا آن شود تنظیماتش. other option گفته که visualize option. خب قدر مهم نیست که بعد از چی نوتیفیکیشن بده برای شما و دیگه